به نام خالق هستی، شاهراه ثروت، فصل 7، بخش اول. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، میخواستم به خاطر گوش کردن ویدیوهای قبلی از شما تشکر کنم و از شما همراهان عزیز کانال متاترون میخواهم در صورتی که کتاب مورد نظری میخواهید خوانده شود، در قسمت نظرات هم نظرات ارزشمندتان را، همین که اسم کتابی را که می‌خواهید خوانده شود به همراه نویسنده آن برای ما کامنت کنید. در صورت امکان حتما خوانده می‌شود. امیدوارم تا اینجا توانسته باشم نقشی در اصلاح سبک مالی شما عزیزان ایفا کرده باشم. با تشکر کانال متاترون لطفاً لایک فراموش نشود. ضریب هوش مالی شماره 5 ارتقاء دانش مالی در ژانویه سال 1972 از اردوگاه پندلونت واقع در کالیفرنیا به یک ناو هواپیمابر در سواحل ویتنام منتقل شدم. این دومین سفر من به ویتنام بود. اولین سفر من در سال 1966 بود. آکادمی ناوگان بازرگانی دانش آموزان را به مدت 1 سال برای آموزش به دریا می‌فرستاد. پروژه من آموختن عملیات حمل و نقل دریایی ارتش در یک منطقه جنگی بود و به طور مشخص اینکه چطور بمب‌ها را بارگیری و تخلیه کنیم بدون اینکه خودمان را به کشتن بدهیم. دومین سفر من به عنوان یک خلبان جنگی تجربه‌ای بسیار متفاوت‌تر از آموزش جنگ به عنوان یک دانش آموز بود. نخستین شغل من روی عرشه کشتی ناوبر خلبانی یک هلیکوپتر آتشبار بود. مأموریت اولیه من اسکورت هلیکوپترهای نظامی بزرگتر بود. اسکادران ما غالباً متشکل از هلیکوپترهای حمل و نقل نظامی بود. اگر منطقه مملو از آتش دشمن میشد، کار آتشبار این بود که از هلیکوپترهای حامل نیروهای نظامی در منطقه محافظت کنند. من شخصاً از اینکه خلبان آتشبار بودم خوشحال بودم. این کار خیلی بهتر از خلبانی هلیکوپترهای حامل نیروهای نظامی بود. خلبان‌های حمل و نقل لزوماً افرادی بسیار شجاع بودند. آنها هلیکوپترهای بزرگی را در یک منطقه پرخطر خلبانی می‌کردند و هنگام سوار شدن یا پیاده شدن نیروهای نظامی در آنجا حضور داشتند. شغل فوق سری. شغل دوم من معاونت مأمور اطلاعات فوق سری اسکادران بود. شغل بسیار جالبی بود. ساعتهای متوالی می نشستیم و به شنیدن، مشاهده، جمع‌آوری، پردازش اطلاعات فوق سری می پرداختیم. طی فواصل منظمی از روز و شب اطلاعات لازم را به مأمور ارشد و تیمش ارائه می دادیم. کار ما دریافت داده‌های اولیه از جنگ و تبدیل آنها به اطلاعات مرتبط بود. اطلاعات در مقام مرگ و زندگی. من به عنوان مأمور اطلاعات بسیار مورد احترام بودم. قبل از اینکه به ویتنام بروم هیچگاه به این موضوع خیلی فکر نکرده بودم. در مدرسه فکر می‌کردم تحصیل در رشته اطلاعات یک شوخی است. از نظر من اطلاعات صرفاً عبارت بود از مشتی داده‌ها، حقایق و ارقام بی‌معنا یا تاریخ‌ها و دوره‌های زمانی که باید برای قبول شدن در امتحانات به خاطر می‌سپردم. در ویتنام اطلاعات از اهمیت بیشتری برخوردار بود. اطلاعات می‌توانست برای خلبانان همکارم به معنای زندگی یا مرگ باشد. امروز فکر می‌کنم به خاطر جایگاهی که به عنوان مأمور اطلاعات داشتم کارآفرین و سرمایه‌گذار بهتری هستم. امروز می‌دانم که اطلاعات می‌تواند در میدان جنگ به معنای زندگی یا مرگ و در عرصه کسب و کار به معنای تفاوت بین ثروتمند یا فقیر بودن باشد. اطلاعات
مهمتر از زندگی. در فرایند مهیا شدن برای اعزام به ویتنام به ما آموزش داده بودند ذرات نامحدود اطلاعات را پردازش کنیم و بتوانیم تحت فشار شدید در کسری از ثانیه تصمیماتی اتخاذ کنیم. اگر اطلاعات را به خوبی پردازش می کردیم زنده می ماندیم. در غیر این صورت در معرض خطر مرگ بودیم. وقتی فهمیدم زندگی و مرگ سایرین به کیفیت اطلاعاتی که دریافت می کردم بستگی دارد، این کار برایم حتی از زندگی خودم هم مهمتر شد. در یکی از کتاب‌های پیشینم نخستین روزی را که در ویتنام زیر آتش تیربار دشمن قرار گرفتم توصیف کردم. در آنجا ترسیم را توصیف کردم و اینکه فهمیدم سربازی که به من شلیک می‌کرد نیز درست به اندازه خودم مشتاق رفتن به خانه بود. در آن کتاب به سخنان حکمت آمیز فرمانده خدمه اشاره کردم که به من یادآور شد در جنگ هیچ مقام دوم یا مدال نقره‌ای وجود ندارد، فقط مدال طلا یا هیچ. وقتی شلیک شدن گلوله‌های واقعی به سمتمان را می‌نگریستم فهمیدم روزهای مدرسه رسما به پایان رسیده است. در همان حین که به سمت مرگ خودمان پرواز می کردیم سالیان سال آموزش و اطلاعات به یک تصمیم و یک اقدام تبدیل شده بود. خبر خوب این که من و گروه هم به سلامت به وطن بازگشتیم. متاسفانه ویتنامی هایی که روی زمین افتاده بودند باز نگشتند. هیچ جایگاه دومی وجود نداشت. مهمترین دارایی. یکی از دوستانم که محقق انجیل است اغلب میگوید ملت ما بدون دانش نابود خواهند شد. امروزه بسیاری از مردم در حال نابودی هستند چون از دانش پول بی بهره‌اند. ما در عصر اطلاعات زندگی می‌کنیم. حتی در دورترین نقاط دنیا مردمان جوانی را می‌بینیم که با یک گوشی در دست پیامک می‌فرستند و با دست دیگر عرابه الاغ خانوادهشان را می‌رانند. قبل از این دنیا با چنین سرعتی به هم متصل نبود. اطلاعات تنها سرمایه عظیم این دوران است. در اعصار پیشین مالکیت کارخانه‌ها، مزارع گاوداری، معادن طلا، چاه‌های نفت یا اگر خیلی ثروتمند بودید آسمان خراش را داشتید. در عصر اطلاعات به تنهایی میتواند شما را ثروتمند کند و دیگر نیازی به منابع ملموسی همچون زمین، طلا یا نفت ندارید. کارآفرینان جوانی که سایت‌های مایسپین و یوتیوب را ابداع کردند این امر را به اثبات رساندند. این جوانان 20 ساله فقط با چند دلار ناقابل مقداری اطلاعات و اهرم فناوری میلیاردر شدند. به همین نسبت اطلاعات ضعیف یا اشتباه بدهی محسوب می شود. اطلاعات ضعیف انسانهای فقیر را می سازد. یکی از دلایل این که شمار بسیاری از مردم دچار مشکل مالی هستند صرفاً این است که آنها قدرتمندترین دارایی خود یعنی مغزشان را با اطلاعات منسوخ، مغرضانه، گمراه کننده یا اشتباه انباشته می‌کنند. علت این که بسیاری از مردم با مشکلات مالی دست و پنجه نرم می‌کنند این است که در عصر کنونی یعنی اطلاعات از اطلاعات عصر صنعتی یا کشاورزی استفاده می‌کنند. این مثال از جمله ایده‌های مربوط به اطلاعات عصر صنعتی است. من نیاز به تحصیلات خوب دارم تا شغلی با حقوق زیاد به دست آورم و این مثالی است از اطلاعات عصر کشاورزی. زمین منشأ تمام ثروت هاست. 4 عصر بشری. بشریت متشکل از 4 عصر اقتصادی بوده است. 1. عصر شکارچی گردآورنده. طی این دوران تامین ثروت به عهده طبیعت بود. قبیله‌ها گله‌ها را دنبال می‌کردند یا به دنبال غذا می‌گشتند. در این عصر اگر شما روش‌های شکار و گردآوری را می‌دانستید زنده می‌ماندید. در غیر این صورت می‌مردید.
قبیله امنیت اجتماعی بود. به لحاظ اجتماعی، اقتصادی همه با هم برابر بودند. رئیس قبیله نسبت به سایر اعضای قبیله استاندارد زندگی بالاتری نداشت. ممکن بود او قبل از همه غذا بخورد و همسران بیشتری داشته باشد، اما اساساً آتش بود و قار. در رابطه با پول همه مردم در یک طبقه قرار می گرفتند. همه فقیر بودند. 2. عصر کشاورزی. وقتی انسان‌ها آموختند چگونه بذر بکارند و حیوانات را اهلی کنند، زمین تبدیل به ثروت شد. پادشاهان و ملکه‌ها مالکان زمین بودند و بقیه روی زمین کار می‌کردند و به خاندان سلطنتی مالیات می‌پرداختند. به همین دلیل است که ریشه لغوی املاک به معنای املاک سلطنتی است. با ظهور حیوانات اهلی، خاندان سلطنتی سوار بر اسب می‌شدند و روستاییان با پای پیاده راه می‌رفتند. به همین دلیل واژه روستایی مشتقی است از بسیاری از واژه‌هایی که معنی آنها به طور گسترده زمین و پاست. روستاییان صاحب هیچ چیز نبودند. به لحاظ اجتماعی اقتصادی 2 گروه وجود داشت: طبقه ثروتمندان و طبقه فقرا. 3. عصر صنعتی. در سال 1492 کریستوف کلمب و جهان پژوهانی دیگر به جستجوی جاده‌های تجاری، سرزمین‌ها و منابع رفتند. از نظر من در همین زمان بود که عصر صنعتی واقعاً آغاز شد. در عصر صنعتی منابعی همچون نفت، مس، قلع و پلاستیک ثروت محسوب می شدند. طی این عصر ارزش ملک تغییر یافت. در عصر کشاورزی زمین باید بارور می بود و می توانست محصولات را در خود رشد دهد یا حیوانات را پرورش دهد. در عصر صنعتی زمین غیر کشاورزی ارزش بیشتری پیدا کرد. به عنوان مثال هنری فورد کارخانه اتومبیل سازی خود را بنا کرد، زیرا در آنجا می توانست قطعات بزرگ زمین‌های سنگلاخی بایر و نامناسب برای کشاورزی را با قیمت‌های خیلی خوبی خریداری کند. امروزه زمینی با کاربری صنعتی ارزشی بیش از زمین کشاورزی دارد. به لحاظ اجتماعی اقتصادی طبقه جدیدی ظهور کرد که طبقه متوسط نام داشت. اکنون مردم به 3 گروه تقسیم می شدند: ثروتمندان، طبقه متوسط و طبقه فقیر. 4. عصر اطلاعات. این عصر به طور رسمی با اختراع رایانه‌های دیجیتال آغاز گشت. در عصر اطلاعات به دست آمده از طریق فناوری ثروت است و منابعی بسیار ارزان و فراوان همچون سیلیکون تولید ثروت می کند. به عبارت دیگر بهای ثروتمند شدن کاهش یافته است. برای نخستین بار در تاریخ ثروت برای هر کسی در هر کجا قابل دسترس، مقرون به صرفه و فراوان گشته است. اکنون به لحاظ اجتماعی اقتصادی مردم به 4 گروه تقسیم می شوند: فقرا، طبقه متوسط، ثروتمند و ابرثروتمند. بیل گیتس بارزترین نمونه فردی ابرثروتمند در عصر اطلاعات است. ابرثروتمندان. امروزه افراد ابرثروتمند می توانند ثروت خود را از هر عصری به دست آورند. می توان یک شکارچی گردآورنده ابرثروتمند بود، همچون قوم مائوری در نیوزلند که از طریق حق ماهیگیری به چنین ثروتی دست یافتند. همچنین می توانید یک دامدار یا کشاورز ابرثروتمند از عصر کشاورزی باشید یا یک اتومبیل ساز ابرثروتمند از عصر صنعتی. همانطور که پیشتر اشاره کردم در عصر اطلاعات میلیاردرهای بسیار ثروتمند با 20 سال سن ظهور کردند. افرادی جوان که با منابع ارزان و فراوان فناوری اطلاعات و ایده های خودشان تبدیل به افرادی ابرثروتمند شده اند. وجه اشتراک تمام آنها برخورداری از اطلاعات است که موجب هماهنگی منابع با سرعت بیشتر و سطحی بالاتر از قبل شده است.
همین هماهنگی است که ابرثروتمندان را می‌سازد. شکاف: در عین حال عده‌ای از مردم به علت اطلاعات منسوخ یا ناکافی در ورطه سقوط هستند، از جمله برخی قبایل بومی که جنگل‌هایشان تصاحب می‌شود و به تدریج از صحنه روزگار محو می‌گردند. کشاورزانی که می‌بینیم که ورشکست می‌شوند و اتومبیل سازانی که هزاران کارگر را اخراج می‌کنند. فروشگاه‌های زنجیره‌ای، صفحه‌های موسیقی که روزی پر رونق بودند، اکنون به واسطه دانلود موسیقی رو به نابودی هستند. همکنون در آمریکا، ثروتمندترین کشور جهان، میلیون‌ها نفر از مردم زیر بار سنگین بدهی هستند و به آخرین ریسمان‌های امنیت شغلی چسبیدند و نمی‌دانند چگونه می‌توانند از عهده مخارج تحصیل فرزندانشان و تأمین اندوخته بازنشستگی خودشان برآیند. میلیون‌ها نفر از مردم در این کشور ثروتمند با مشکلات مالی دست و پنجه نرم می‌کنند، زیرا کماکان مطابق با عقاید و نگرش‌های عصر شکارچی گردآورنده کشاورزی یا عصر صنعتی زندگی می‌کنند. شکاف رو به گسترش بین طبقه ابرثروتمند و هر فرد دیگری محصول اطلاعات است. خوشبختانه باید گفت اطلاعات فراوان و رایگان است. امروز هر کسی، حتی افراد بسیار فقیر یا جوان، نسبتاً به راحتی می‌تواند بدون داشتن پول زیاد به یک ابرثروتمند تبدیل شود. امروزه برای ثروتمند شدن نیازی به کشورگشایی، دریانوردی به سوی سرزمین‌های خارجی و غارت کردن منابع مردمان بومی نیست. نیازی نیست میلیون‌ها دلار در بازار سهام سرمایه گذاری کنید تا بتوانید یک کارخانه اتومبیل سازی بخرید یا هزاران کارگر را استخدام کنید. در عصر کنونی کافی است در خانه خود بنشینید و با بهره‌گیری از اطلاعات و رایانه‌ای بسیار ارزان قیمت از جایگاه یک فقیر به جایگاه ابرثروتمند برسید. سرریز اطلاعات: پس خبر خوب این است که اطلاعات فراوان و رایگان است. خبر بد این است که اطلاعات فراوان و رایگان است. جنبه خنده‌دار عصر اطلاعات انبوه بودن اطلاعات است. امروزه مردم از انبوه بودن اطلاعات گله دارند. در آن واحد یک فرد میتواند تلویزیون تماشا کند، به گشت و گذار در اینترنت بپردازد، با تلفن صحبت کند و در عین حال با اتومبیل از مقابل بیلبوردهای دیجیتال عبور کند. در اعصار پیشین هیچ کس از زمین یا نفت زیاد گله نمی کرد، اما در عصر اطلاعات مردم از داشتن اطلاعات خیلی زیاد احساس ناراحتی می کنند و خود را در گرداب همان دارایی می بینند که می توانست آنها را به فردی ابرثروتمند تبدیل کند. هوش نظامی: در ویتنام یاد گرفتم به قدرت اطلاعات احترام بگذارم. در آنجا عمیقاً از قدرت اطلاعات برای کشتن و همین طور نجات دادن انسانها مطلع شدم. اکنون دیگر استفاده از هوش نظامی برای کشتن دشمن برایم معنایی ندارد. امروز ترجیح می دهم با استفاده از اطلاعات زندگی ببخشم، نه اینکه آن را بستانم. من به عنوان یک مأمور اطلاعات با سرریز اطلاعات نیز روبرو بودم. در زمان جنگ باید حجم عظیمی از اطلاعات را پردازش می کردیم. خیلی سریع باید یاد می گرفتیم چگونه آنها را دسته‌بندی و طبقه بندی کنیم یا دور بیندازیم و مقادیر بسیاری از اطلاعات مربوط به منابع چندگانه و متنوع را پردازش نماییم. اگر این کار را نمی کردیم ممکن بود خودمان یا دیگران جانمان را از دست بدهیم. طبقه بندی اطلاعات: ارتش برای رسیدن به انبوه اطلاعات تلاش بسیار زیادی را صرف طبقه بندی آنها می نماید. بدون طبقه بندی تمام اطلاعات با هم یکسان و تقریباً فاقد ارزشند. من به عنوان یک مأمور اطلاعات در ویتنام یاد گرفتم که اطلاعات را بر اساس مجموعه‌ای از ویژگی‌ها طبقه بندی نمایم. 1. زمان:
در جنگ و در عرصه کسب و کار اطلاعات می تواند به اندازه 1 دقیقه مفید و دقیقه بعد منسوخ گردد. جنگ پدیده‌ای سیال و همیشه در حرکت است. همینطور کسب و کار و سرمایه گذاری. ممکن است نیروهای دشمن امروز در یک مکان و فردا صدها مایل دورتر باشند. در عرصه کسب و کار یک مزیت تجاری می تواند امروز بی نهایت ارزشمند و فردا بی ارزش باشد. 2. اعتبار. ما باید میفهمیدیم که اطلاعات از طرف چه کسی به ما رسیده بود. آیا منبع اطلاعاتی ما موثق و قابل اعتماد بود؟ متاسفانه در دنیای پول اغلب افراد اطلاعات مالی خود را از کسانی که با آنها کار می‌کنند یا از فروشندگان دریافت می‌کنند، کسانی که خودشان نیز برای پول تقلا می‌کنند. شاید آنها انسان‌های خوب و صادقی باشند، اما منبع موثقی یا قابل اعتمادی برای اطلاعات مالی به شمار نمی‌روند. 3. طبقه بندی. در ارتش دسته‌بندی اطلاعات به چندین گروه را آموختند. برای مثال اطلاعات فوق سری فقط میبایست در دسترس کسانی قرار می‌گرفت که اختیارات فوق سری داشتند. در دنیای کسب و کار و سرمایه گذاری اطلاعات فوق سری یا طبقه بندی شده اطلاعات محرمانه نامیده می شوند. سرمایه گذار معمولی با شنیدن این واژه اطلاعات غیرقانونی در ذهنش تداعی می شود و گاهی اوقات همینطور هم هست. اطلاعات محرمانه وقتی غیرقانونی است که یک فرد آن را از طریق کارمند داخلی یک شرکت سهامی عام دریافت نماید و از این اطلاعات در راستای خرید یا فروش سهام شرکت مزبور استفاده کنند. در حقیقت تمام اطلاعات محرمانه هستند. پرسش مهمتر این است که شما چقدر با درون یک سازمان فاصله دارید. زمانی که یک فرد اطلاعات مهمی در رابطه با محصول جدید شرکتی به گوشش میرسد یا متوجه می شود که شرکتی دچار مشکل است، افراد داخل شرکت یا نزدیک به آن قبلا بر اساس این اطلاعات معاملاتی انجام دادند. آنها قبلا در این نبرد پیروز گشتند و سرمایه گذار متوسط بازنده میدان است. بگذارید برایتان روشن کنم که من معاملات درون سازمانی غیرقانونی بر اساس اطلاعات محرمانه را نه تشویق می کنم و نه مورد اغماض قرار می دهم. من می خواهم بین اهمیت درون سازمان بودن و نزدیک بودن به اطلاعات تمایز قائل شوم. یکی از دلایلی که مایلم یک کارآفرین و سرمایه گذار در زمینه املاک شوم این است که من یک فرد درون سازمانی قانونی هستم که می توانم بر اساس اطلاعات محرمانه معامله کنم. از آنجا که شرکت من متعلق به عموم نیست، می توانم آزادانه اطلاعاتم را در اختیار دوستانم قرار دهم و به آنها بگویم که به چه نحو سرمایه گذاری می کنم. در بازار سهام معامله‌گران حرفه‌ای می‌دانند که افراد آماتور بر مبنای اطلاعات منسوخ شده معامله می‌کنند و از همین طریق است که معامله‌گران حرفه‌ای جیب‌های خود را پر از پول می‌کنند. آنها از طریق آماتورها درآمد کسب می‌کنند. آقای متوسط نمونه ای از این دست است. سرمایه گذاری که از خواب برمیخیزد در خلال نوشیدن یک فنجان چای روزنامه را میخواند و روی اخبار منتشره از شرکت سهامی عام محبوبش تمرکز میکند. آنگاه با کارگزارش تماس میگیرد یا اینکه از طریق اینترنت معامله خود را انجام میدهد. حتی اگر این اطلاعات تنها مربوط به چند ساعت گذشته باشد، آقای متوسط همکنون جایگاه یک بازنده را دارد. آقای متوسط دیر به مهمانی رسیده است، چون اصلاً به میهمانی دعوت نشده بود. او جزء افراد درون سازمانی یا خودی‌ها نیست، او فردی بیگانه است. یکی از دلایل اصلی که پدر پولدار مرا تشویق می‌کرد تا هوش مالیم را ارتقا دهم این بود که از این طریق بتوانم به اطلاعات محرمانه دسترسی پیدا کنم. هرقدر اطلاعات شما نسبت به درون سازمان نزدیکتر باشد، پولدارتر می‌شوید. 4. اطلاعات مرتبط.
ما به عنوان مامورهای اطلاعات از طریق اطلاعات میدان جنگ که هر روز عوض میشد می توانستیم اطلاعات گذشته و حال را تفسیر کنیم و اطلاعات آینده را پیش بینی نماییم. به عنوان مثال اگر می دانستیم نیروهای دشمن روز سه‌شنبه در یک موقعیت و روز چهارشنبه در موقعیتی دیگر و روز پنجشنبه نیز در موقعیت دیگری هستند، می توانستیم پیش بینی کنیم که آنها به کجا می روند و احتمالاً چه اهدافی داشتند. به عبارت دیگر باید می دانستیم اطلاعات ما چگونه با سایر اطلاعات مرتبط می شدند. در دنیای کسب و کار و سرمایه گذاری، گردآوری اطلاعات گذشته، حال و آینده توجه به روندها نام دارد. 5. اطلاعات گمراه کننده. در عرصه نبرد دشمن اغلب تلاش می‌کرد از طریق ارسال اطلاعات گمراه کننده ما را فریب دهد. آنها هر از گاه با استفاده از تاکتیک‌های انحرافی این کار را انجام می‌دادند. به عنوان مثال ممکن بود شمار عظیمی از نیروها و تجهیزات را جابجا کنند و سر و صدا و گرد و خاک به راه بیندازند، صرفاً به خاطر اینکه ما را از انگیزه ها و اهداف حقیقی خود منحرف سازند، یا اینکه به ما اجازه میدادند یکی از نیروهایشان را که اطلاعات نادرستی داشت دستگیر کنیم، یا اینکه از یک جاسوس استفاده می‌کردند، کسی که فکر می‌کردیم از افراد خودمان است، در حالی که به ما اطلاعات نادرست میداد. بالا بردن قیمت و سپس فروش. عرصه کسب و کار و سرمایه گذاری تحت سیطره اطلاعات گمراه کننده قرار دارد. یک کارآفرین و سرمایه گذار همواره باید مراقب و متوجه اطلاعات گمراه کننده باشد. به عنوان مثال بسیاری از اوقات یک کارشناس مالی چیزی به شما خواهد گفت و سپس عکس آن عمل خواهد کرد. شاید این فرد در یک مصاحبه تلویزیونی شرکت کند و بگوید که به سهام شرکتی علاقه‌مند است و در حال خرید آن است. همین اطلاعات جزئی سبب می شود سایر مردم سهام مزبور را خریداری کنند و در نتیجه قیمت آن بالا برود. وقتی قیمت بالا رفت، فردی که همین سهام را توسعه کرده بود آن را می فروشد و سود کلانی به جیب می زند. این پدیده بالا بردن قیمت و سپس فروش سهام نام دارد. تردستی. شکل دیگری از گمراه کردن تردستی نام دارد. تکنیکی که نام آن برگرفته از یک حقه جادویی است. وقتی یک شعبده باز به قسمت فوقانی کلاهش ضربه میزند، چشمهای شما روی کلاه متمرکز است و به آنچه او با دستی دیگر در پشت انجام میدهد توجه ندارد. در عرصه کسب و کار نیز مشتریان اغلب به همین شکل فریب میخورند. به عنوان مثال ممکن است روی یک بسته خوراکی با خط درشت نوشته شده باشد کم چرب. خریداری که نگران اضافه وزن است فکر می کند این خوراکی برایش خوب است، اما با بررسی دقیق تر نوشته های ریز روی بسته معلوم می شود خوراکی مزبور درصد چربی پایینی دارد، اما مقدار شکر آن خیلی زیاد است. در عرصه سرمایه گذاری ممکن است یک صندوق سرمایه گذاری این آگهی را بدهد: بالاترین نرخ سود نسبت به سایر صندوق های سرمایه گذاری. آنچه در این سرتیتر ذکر نشده این است که هیچ یک از صندوق های دیگر پولی کسب نکردند و صندوق آنها نیز همینطور. مثل این است که بگوییم من بزرگترین ماهی کپور را صید کردم. طبقه بندی اطلاعات برای پولدار شدن. زمانی که در ارتش بودم درس‌هایی در خصوص طبقه بندی اطلاعات فرا گرفتم که می توان آنها را در عرصه تجارت به کار بست. درس شماره 1: حقایق در مقابل نظرات. کلید هوش نظامی این است که تفاوت بین حقایق و نظرات را بدانیم.
همین امر در خصوص هوش مالی نیز صدق می‌کند. یکی از دلایلی که بسیاری از مردم سرمایه گذاری را امری مخاطره آمیز می‌دانند این است که آنها از تفاوت بین حقایق و نظرات آگاهی ندارند. اینها چند نمونه از نظرات هستند. وقتی کسی میگوید سهام شرکتی رو به صعود است، این یک نظر است، زیرا از رخدادی در آینده خبر می‌دهد. وقتی کسی میگوید ارزش ویژه دارایی فردی 1 میلیون دلار است، این یک نظر است، زیرا اغلب ارزیابی‌ها بر پایه نظرات شکل میگیرند. اگر کسی بگوید او خیلی موفق است، این یک نظر است، زیرا مفهوم موفقیت نسبی است. درس شماره 2، راه حل‌های احمقانه. راه حل احمقانه وقتی پدید می آید که فردی از اطلاعاتی که یک نظر است به عنوان حقیقت استفاده کند. در میدان جنگ این کار می تواند شما را به کشتن بدهد. در عرصه کسب و کار می تواند تمام داراییتان را به باد دهد. به عنوان مثال، پرسش: چرا آن خانه را خریدی در حالی که می‌دانستی نمی‌توانی پولش را بدهی؟ پاسخ: من این خانه را خریدم چون کارگزارم گفت ارزش آن رو به افزایش است. من فکر کردم می‌توانم این خانه را بفروشم، مدتی در آن زندگی کنم و سپس با مقداری سود بفروشم، کاری که می‌توانست مشکلات مالی مرا حل کند. پرسش: چرا وقتی فهمیدی مردی زن صفت و بیکار است با او ازدواج کردی؟ پاسخ: خب او خیلی دوست داشتنی بود. من ترسیدم او را از دست بدهم. من نمیخواستم کسی او را از چنگم درآورد، لذا حتی وقتی فهمیدم مدام وقت گذرانی می کند و تن به کار نمی دهد، فکر کردم پس از اینکه ازدواج کردیم و بچه دار شدیم او را تغییر می دهم. پرسش: چرا سالیان سال به فعالیت در کاری که از آن نفرت داشتید ادامه دادید؟ پاسخ: فکر کردم ممکن است ترفیع بگیرم. پرسش: چرا در این صندوق‌های سرمایه گذاری می کنی؟ پاسخ: به خاطر توصیه سرپرستم. او گفت این سرمایه گذاری سودآور است. درس شماره 3، عملکردهای مخاطره آمیز در جنگ. اگر صحت و سقم اطلاعات را بررسی نمی کردید و کورکورانه بر مبنای آن عمل می کردید، با خطر مرگ روبرو بودید. یک سرمایه گذار مخاطره آمیز بر مبنای عقاید و نظرات سرمایه گذاری می کند. متاسفانه اغلب سرمایه گذاران به همین شکل عمل می کنند. اغلب سرمایه گذاران بر مبنای سودهای سرمایه به سرمایه گذاری پول خود می پردازند. تصمیم مالی آنها بر اساس نظراتی پیرامون آینده است. بسیاری از سرمایه گذاران بر مبنای این عقیده که بازار سهام سالیانه 8 تا 10% رشد می کند، در صندوق‌های مشترک سرمایه گذاری می کنند. اگر این عقیده اشتباه باشد، آنها زیان می کنند. سرمایه گذار باهوش تفاوت بین حقایق و نظرات را می داند. به طور کلی کسی که برای سود سرمایه‌ای اقدام به سرمایه گذاری می کند، در واقع بر مبنای یک عقیده سرمایه گذاری می کند. سرمایه گذاری که برای گردش نقدینگی سرمایه گذاری می کند، این کار را بر مبنای حقایق انجام می دهد. یک سرمایه گذار باهوش در صورت امکان با استفاده از آمیزه عقاید و حقایق سرمایه گذاری می کند، در واقع برای گردش نقدینگی و سود سرمایه‌ای. چنانچه در سهام، صندوق‌های مشترک، املاک یا کسب و کار سرمایه گذاری می کنید، از خودتان بپرسید آیا اطلاعات شما بر پایه حقیقت هستند یا عقیده؟ درس شماره 4، کنترل دارایی. یکی از اطلاعات مهمی که می‌خواهم داشته باشم میزان کنترل و نظارت من در سرمایه گذاری است. در فصل پیش در خصوص ضریب هوش مالی شماره 4 اهرم ساختن از پول اشاره کردم که سرمایه گذاری توأم با کنترل و نظارت بیش از اهرم
حائز اهمیت است. اگر من کنترلی بر سرمایه گذاریم نداشته باشم، از اهرم زیادی استفاده نمی کنم. من با نظارت بر اجاره هایم ارزش داراییم را کنترل می کنم. ارزش دارایی من بر مبنای ارزیابی بازار که 99% مواقع فقط یک عقیده است سنجیده نمی شود. دلیل اینکه بانکدارها اغلب خواستار پیش پرداخت زیاد برای یک ملک هستند صرفاً این است که آنها به ارزش افزوده اعتماد ندارند. البته این اتفاق از زمان ارزان شدن اعتبار رخ داد. قیمت مسکن در اثر اعتبار ارزان و پول کم ارزش همزمان با یورش افراد بیخرد به سمت طلایع بیخردان به سرعت افزایش یافت. خریداران بیشتری بر این باور بودند که قیمت‌ها بالا رفتند. با بالا رفتن قیمت برآورد ارزش املاک بالا رفت. با بالا رفتن برآورد ارزش املاک خانواده‌ها احساس کردند ثروتمند شدند، زیرا فکر می‌کردند ارزش خانه‌هایشان افزایش یافته است. سپس شکافی در این بالون پیدا شد، پارگی باریکی که مشکل رهن‌های بدون پشتوانه نام گرفت. به تدریج که این پارگی بیشتر می شود، بالون کم کم به سوی زمین سقوط می کند. این مشکل استفاده از نظرات سود سرمایه‌ای به جای حقایق گردش نقدینگی به عنوان مبنای ارزیابی است. این امر نه تنها در خصوص املاک صدق می کند، بلکه به تمام طبقات دارایی تعمیم می یابد. به همین دلیل است که وقتی من به دنبال اطلاعات مالی هستم، باید بفهمم آیا این اطلاعات بر مبنای حقیقت هستند یا عقیده. بیخردی مالی وقتی پدید می آید که عقاید به اشتباه حقیقت تلقی شوند. بیخردان می شتابند. 2 ترانه هست که ارزشش را دارد. بار دیگر که خواستید برای یک سرمایه گذاری تصمیم بگیرید، با خودتان زمزمه کنید. ترانه بیخردان می شتابند از جانی مرسر و راب بلوم و ترانه قمارباز از دان شیلتز که کنی راجز هم آن را خوانده است. جمله ای از ترانه قمارباز که من خیلی دوستش دارم این است: وقتی پشت میز قمار نشسته ای هرگز پولت را نمی شماری. وقتی کسی می گوید دارایی خالص من یا خانه من ارزش گذاری شده است، متوجه می شوم که مخاطب من یک قمارباز است، کسی که وقتی پشت میز نشسته است پولش را می شمارد. پدر پولدارم می گفت دلیل این که وقتی پشت میز نشسته ای پولت را نمی شماری این است که تا وقتی پشت میز نشسته ای پولت متعلق به تو نیست. لحظه ای که از میز دور می شوی پولی که در جیبت هست پول خودت است و می توانی آن را بشماری. امروزه میلیون ها کارگر با حسابهای بازنشستگی در حین نشستن پشت میز پولهایشان را می شمارند. از آنجا که اغلب سرمایه گذاران در زمینه دارایی های کاغذی و برای سود سرمایه اقدام به سرمایه گذاری می کنند، اغلب آنها نظارتی بر سرمایه گذاری خود ندارند و با این امید سرمایه گذاری می کنند که نظرات به حقایق بدل شوند، کاری که بسیار مخاطره آمیز است. این بدان معنا نیست که یک سرمایه گذار باهوش فقط بر مبنای حقایق سرمایه گذاری کند. سرمایه گذار باهوش فردی است که هنگام سرمایه گذاری نظرات و حقایق را توأم با یکدیگر در نظر بگیرد. سرمایه گذار باهوش می داند که حقایق و نظرات می توانند حاوی مقادیری از اطلاعات ارزشمند باشند. به عبارت ساده، حقیقت چیزی است که صحت آن از طریق فیزیکی ثابت شده باشد. یک نظر چیزی است که شاید بر مبنای یک حقیقت باشد، شاید هم نباشد. به عبارت دیگر، یک نظر می تواند یک حقیقت باشد، اما تا زمان اثبات یک عقیده باقی می ماند. همانطور که دوست خوب و شریک تجاریم کن می گوید اعتماد کن، اما صحت و سقم موضوع را مشخص کن. درس شماره 5. قوانین چه هستند؟ قواعد و قوانین انواع بسیار مهمی از اطلاعات هستند.
بسیاری از مردم صرفاً به دلیل عدم اطلاعات از قوانین، نادیده گرفتن قوانین یا زیر پا گذاشتن آنها دچار دردسر می‌شوند. من شخصاً هرگز قوانین را دوست نداشتم. وقتی در ویتنام بودم، بیزاری من از قوانین حتی بیشتر هم بود. یکی از چیزهایی که از آن نفرت داشتم این بود که ما بر اساس مجموعه‌ای از قوانین می جنگیم و دشمن بر اساس مجموعه دیگری از قوانین می جنگید. یکی از قوانین جنگ که به نظر من مضحک می آمد این بود که نمی توانستیم دشمن را آن سوی مرزها دنبال کنیم. دشمن نزدیک مرز با ما می جنگید و سپس با خیال راحت به آن سوی مرز می گریخت. مواقع بسیاری مبارزه ای را متوقف می کردیم چون دریابان به لاوس عقب نشینی کرده بود. قانون دیگری که دوستش نداشتم این بود که مجبور بودم لباس فرم به تن کنم. اما دشمن این اجبار را نداشت. یکی از دشوارترین مسائل مربوط به جنگ عدم امکان تشخیص نیروهای خودی از دشمن بود. داشتن لباس فرم این اطلاعات را فراهم می ساخت. قوانین بر ارزش دارایی می افزاید. این پدر پولدارم بود که نظرم را نسبت به قوانین تغییر داد. او می گفت اگر هیچ قانونی نباشد هیچ دارایی در کار نیست. سپس در توضیح بیشتر می گفت در محله‌ای که قوانین زیر پا گذاشته شوند میزان جرم و جنایات افزایش پیدا می کند و ارزش ملک سقوط می کند. او همچنین می گفت اگر در یک مسابقه ورزشی هیچ داوری برای اعمال قوانین وجود نداشته باشد مسابقه تبدیل به هرج و مرج می شود. اگر در یک بزرگراه رانندگی کنید و پلیس قوانین را اعمال نکند مردم جانشان را از دست می دهند. به همین دلیل قوانین حائز اهمیت هستند. قوانین می توانند یک فرد را بسیار ثروتمند یا بسیار فقیر سازند. به همین دلیل اطلاعات مربوط به قوانین تا این حد اهمیت دارند. در زمانی نه خیلی دور وقتی هیئت رئیسه شرکت انرون قوانین را نقض کردند، شرکت از بین رفت. کارگران کار خود را از دست دادند و پول سرمایه گذاران برباد رفت. در دنیای سرمایه گذاری دارایی های متفاوت مشمول قوانین متفاوتی می شدند. یکی از دلایلی که من علاقه‌ای به صندوق های مشترک سرمایه گذاری ندارم این است که قوانین آنها را دوست ندارم. من هیچ کنترلی بر ساز و کار آنها ندارم. من قوانین املاک را ترجیح می دهم زیرا به من اجازه می دهد پول بیشتری کسب کنم و به لحاظ قانونی مالیات های کمتری بپردازم. اگر من قوانین املاک را در صندوق های مشترک سرمایه گذاری پیاده می کردم باید به زندان می رفتم. برای کسانی که می‌خواهند ثروتمند شوند داشتن چند حسابدار و وکیل شایسته امر مهمی است. امروزه تعداد قوانین، قواعد و مقررات به قدری زیاد است که دانستن یا درک تمام آنها برای یک نفر امری غیر ممکن است. گرچه استخدام یک وکیل یا حسابدار ممکن است پرهزینه به نظر برسد، اما با در نظر گرفتن اینکه چقدر از زحمت شما می‌کاهد و برایتان درآمد ایجاد می‌کند، منافعی که از این طریق به دست می‌آورید بیش از حق و زحمه آنهاست. دو نکته را به خاطر بسپارید. شما از طریق قوانین به منبع ارزشمندی از اطلاعات در رابطه با نحوه انجام بازی پول دسترسی پیدا می‌کنید و بدون قوانین دارایی‌ها ارزش خود را از دست می‌دهید. درس شماره 6. روندها وقتی سرمایه گذار به واسطه مجموعی از حقایق اطلاعاتی را کسب می کند، روند پدید می آید و سپس یک نظر یا عقیده را شکل می دهد. بگذارید داستانی را برایتان بازگو کنم که تأثیر عمده‌ای در زندگی من داشت. در اواخر سال 1972 ارتش ویتنامی‌های شمالی از ناحیه غیر نظامی شده عبور کرد. این ارتش در راه تسخیر سایگون بود که امروز به شهر هوچیمین معروف است. نخستین شهر در ناحیه غیر نظامی شده کوانگ تری بود.
ما می‌دانستیم اگر همانجا آنها را متوقف نکنیم در جنگ شکست خواهیم خورد. در همان حال که چیزی نمانده بود کوانگ-تری را از دست بدهیم، متوجه مخابره پیام متفاوتی شدم. اطلاعاتی به دستم رسید مبنی بر این که مردم ویتنام جنوبی در حال فروش ارز خود بودند. پیاستر ویتنامی در مقابل زرورق طلا. با خودم فکر کردم این اندک اطلاعات مبهم جالب بود. همانطور که در سرتاسر این کتاب اشاره کردم، از سال 1971 دلار آمریکا دیگر نه پول بلکه نوعی ارز بود. در سال 1973 همان زمان که در ویتنام بودم، از طریق اطلاعاتی که به دستم می‌رسید شخصاً شاهد تغییر قوانین پول و ترس و وحشت حاکم بر زندگی‌های مردم ویتنام جنوبی بودم. آنها می‌دانستند در جنگ شکست خوردند. در سال 1971 قیمت هر اونس طلا به 35 دلار می رسید. در سال 1973 دیدم که قیمت آن از هر اونس 80 دلار نیز فراتر رفت. وقتی ویتنامی های شمالی به ویتنام جنوبی رسیدند، میزان ترس و وحشت فزونی یافت. ثروتمندانی که با ایالات متحده همراه شده بودند آماده فرار می شدند. آنها به جای اینکه سعی کنند پیاستر یا دلار ایالات متحده را نگاه دارند، تا جایی که می توانستند طلا می خریدند. یک گزارش جاسوسی از این قرار بود: احتمال از بین رفته است. مردم آماده فرار هستند. آنها دلار و پیاسترها را با طلا معامله می کنند. وقتی در اتاق فوق سری نشسته بودم، فهمیدم که مردم طلا می‌خواهند. گمان کردم آنها می‌دانستند که طلا راه رسیدن آنها به کشوری دیگر را هموار می‌سازد. می‌توانستم غم و اندوهشان را احساس کنم. آنها فهمیده بودند که طلا می‌توانست زندگیشان را نجات دهد. من از حقایق مطلع بودم. چیزی نمانده بود ایالات متحده در جنگ شکست بخورد. دشمن در حال پیروزی بود. دلار در سطح بین‌المللی دچار افت ارزش شده بود و قیمت طلا رو به افزایش داشت. من از طریق گزارش جاسوسی می‌دانستم که مردم ویتنام جنوبی دچار ترس و وحشت شده بودند و ارز کشورشان را با طلا مبادله می‌کردند. از نظر من این روند فرصتی برای سرمایه گذاری بود. من از این فرصت برای شکل دادن به یک نظریه استفاده کردم. چند روز بعد من و یکی از دوستانم به سمت شمال پرواز کردیم، درست پشت سر خطوط دشمن، با این امید که مقداری طلا بخرم. عقیده ما این بود که معدنچیان طلای ویتنام از سر ناچاری طلای خود را به ما خواهند فروخت، زیرا ارتش ویتنام شمالی روستایشان را تسخیر کرده بود. عقیده ما این بود که معدنچیان بیدرنگ از این فرصت استفاده می کنند و دلارهایمان را با طلا مبادله می کنند. ما فکر می کردیم موقعیت خوبی داریم و می توانیم طلا را با تخفیف بخریم. ما به دلیل عقیده خود که مبنی بر برخی حقایق بود، حاضر بودیم فقط به خاطر کسب چند دلار برخی قوانین را نقض کنیم و زندگی خود را به خطر بیندازیم. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.